أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. حضرت امیرالمؤمنین پس از تلاوت شهادتین و اجتیازه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند و اذا سألك عبادی انی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. ترجمه این آیه بر این قرار است و هنگامی که بندگانم از تو دربارم بپرسند همانا من بسیار نزدیکم، وقتی وی مرا میخواند دعایش را مستجاب میکنم، پس باید آنها نیز به دستورم عمل بکنند و به من ایمان بیاورند تا هدایت یابند. به لطف و فضل خداوند متعال در ماه رمضان قرار داریم و در این ماه به طور ویژه‌ای دعاها مستجاب میشوند. خداوند متعال اعلام فرموده است که در این ماه از روی رحمت خاص خود دعاها را اجابت می کند و چشمه فیض خاص را جاری می سازد، زیرا که در این ماه انسان هر عمل را به نیت جلب رضایت خداوند متعال انجام می دهد تا این حد که خورد و خوراک خود را نیز به نو به دستورش به یک زمان خاص محدود می کند. به همین خاطر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خداوند متعال می فرماید در این ماه درهای بهشت گشوده و درهای دوزخ بسته می شوند و شیطان حبس می گردد. پس این از سعادت ماست که خدای تعالی این چنین اسباب را برای ما فراهم کرده است که در آن می توانیم به خداوند متعال تقرب بجوییم. و این از شور بختی ما خواهد بود که اگر با وجود به دست آمدن این چنین اسباب نتوانیم از آن فیض ببریم. آیا در ماه رمضان افراد زانی و رهزن و دزد و فاسق و بدکار در جهان از کارهای زشت خود دست می شویند؟ هرگز آنها به بدیها ادامه میدهند و هرگز متوقف نمی شوند. پس چنان که شیطان هر کسی به بند کشیده شود، آنها چطور می توانند کارهای شیطانی خود را انجام بدهند؟ در حقیقت این نصیحت خدا به مؤمنان است، مؤمنانی که می خواهند به خدا نزدیک بشوند، که چون در این ماه شما بعضی از کارهای مشروع را هم بنا به دستورم انجام نمی دهید،
لذا به شما بشارت میدهم که آنچه در شرایط عادی به شیطان طبق خواست او اختیار دادم که به انسان از چپ و راست و جلو و عقب حمله کند و با حیله و فریب به پیروی خود وادار کند. در ماه رمضان من این شیطان را به بند میکشم و از این چنین مردم محافظت میکنم که به خاطرم روزه میگیرند و خورد و خوراکشان را کم میکنم و در تلاش میمانند که در معنویت پیشرفت نمایند. چنانکه حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که خوراک مادی را کم کرده و بر خوراک معنوی می افزایند یا می کوشند که این کار را بکنند و همین مغز و روح اصلی رمضان و روزه است. پس خدای تعالی شیطان از این دست افراد را به طور کامل حبس می کند. سپس خداوند متعال این هم فرموده است که پاداش روزه دار من خودم هستم و این چقدر مژده بزرگی است. پس باید بکوشیم که از این ماه فیض ببریم و سعی کنیم آن که درهای بهشت گشوده شده است از هر در آن وارد بشویم و بادا زیر این فرمان خدا قرار گیریم که می فرماید هیچ علاقه‌ای به گرسنه و تشنه ماندنتان ندارم. چنانچه صبح سحری خوردید و در شامگاه افطار کردید و آن نیکی هایی که در شبانه روز بایستی انجام میدادید انجام ندادید، آنگاه تمام روز این گرسنه و تشنه ماندنتان هیچ سودی به حالتان نخواهد رساند و خداوند متعال هیچ علاقه به این چنین گرسنه و تشنه ماندنتان ندارد. این پیام توسط حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ما رسیده است. پس نیاز است که این روحیه را درک بکنیم و با آن زندگی بکنیم که هدف اصلی ماه رمضان است. این آیه‌ای که تلاوت کردم در وسط آن آیت قرار دارد که در آن به وجوب روزه و فرامین مربوط به آن و اهمیت روزه پرداخته شده است. و در این آیه خداوند متعال روش استجابت دعا را تعریف می‌کند یا بازگو می‌کند که دعای چه کسانی مستجاب می شود. آن کسانی را عنوان می کند که بندگان خدای رحمان هستند یا سعی می کنند که بنده او باشند و مایلند از چنگ شیطان نجات پیدا بکنند و می خواهند استجابت دعایی خود را شاهد باشند. پس خداوند متعال آیه‌ای را اینطور آغازید که اگر بندگانم از تو دربارم سوال کنند و بپرسند که خدای ما کجاست و همانند عاشقی بیقرار سوال کنند و برای رسیدن به من بیتابی و بیقراری ابراز دارند که میخواهند تمام تلاش خود را انجام دهند، خداوند متعال می فرماید به از این دست افراد بگو که نگران نباشید، من به شما بسیار نزدیکم. پس خدای تعالی اولین شرط برای رسیدن به او این قرار داده است که انسان باید بنده و غلام او گردد. اگر انسان حق بندگی او را ادا کند، آنگاه خداوند متعال می فرماید که من دعاهایش را می شنوم و
شیطانش را زندانی می کنم. هرگاه شیطان حمله ور شود من به کمکش می آیم و فقط سالی یک بار در ماه رمضان از حملات شیطان مسون نمی دارم، بلکه همواره از او در برابر حملات شیطان محافظت می کنم، به شرط اینکه حق بندگیم را به جای بیاورد و به طور دایم از فرامینم پیروی کند. فقط در ماه رمضان نیکی نکند، بلکه همیشه حق خدا و حق بندگان را ادا کند، به تعالیم قرآن شریف عمل کند و ایمان خود را تقویت دهد. خداوند متعال می فرماید به تمام صفاتم یقین کامل و ایمان داشته باشید، آنگاه منظره های استجابت دعا را نیز مشاهده خواهید کرد و کسانی که این گونه زندگی خود را سپری می کنند به حقیقت رشد و هدایت می یابند. پس سعادتمندند کسانی از ما که این ماه رمضان را به وسیله دایم استجابت دعاهایشان بگردانند و عبد بنده حقیقی خداوند متعال می شوند و به فرامینش عمل کنند و ایمان خود را کامل نمایند. ما سعادتمندیم که خداوند متعال به ما توفیق داد که به امام عصر حاضر و عاشق صادق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، مسیح موعود و مهدی موعود ایمان بیاوریم که ما را راه‌های تقرب به خدا و استجابت دعا و روش دعا آموخت. باری حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند دری که خدای تعالی برای بهبودی مخلوق خود باز کرده است تنها یک است و آن دعاست. هنگامی که شخصی با آه و ناله وارد این در می شود، مولای کریم بر او چادر پاکیزگی و طهارت می پوشاند و عظمت خود را در دلش چنان مستولی می سازد که وی از کارهای زشت و بیجا به شدت دوری می جوید. سپس آن حضرت با بیان این که استجابت دعا چه ملزومات و پیش‌نیازهایی دارد و برای عبد بودن او چه لازم است می فرمایند این سخن درستی است که اون که به همراه دعا عمل و کوشش نمی کند وی دعا نمی کند بلکه خدا را امتحان می کند. بنابراین قبل از دعا بسیج تمام توانایی و قدرت برای انجام کار مورد نظر ضروری است و همین معنی این دعاست. اهدنا الصراط المستقیم. آن حضرت افزودن اول لازم است که انسان به اعتقاد و اعمال خود نگاه کند، زیرا از سنت و عادت خداوند متعال است که با ایجاد اسباب اصلاح می کند. سببی فراهم می سازد که موجب اصلاح می شود. آن افراد به این نکته تأمل و تعمق کنند که میگویند به همراه دعا نیازی به اسباب نیست. دعا خوانده شد پس نیازی به هیچ عمل و اقدام نیست، نیازی به رعایت هیچ اسباب نیست، نیازی به هیچ تلاش و کوشش نیست. آن حضرت می فرمایند اینچنین افراد نادان بیاندیشند که دعا هم سببی پوشیده است که اسباب دیگر را ایجاد می کند.
پس برای استجابت دعا جهت عبد و بنده خدا شدن لازم است که انسان به تلاش و کوشش و آه و ناله از خدای تعالی فضل و لطفش را بطلبد و فضل خدا این است که شخص را به عنوان بنده خود بپذیرد و بنده ای که به لحاظ اعتقاد و اعمال مخلص و صادق است پس وی قبل از دعا سعی کند که عمل خود را نیز طبق رضایت خداوند متعال قرار بدهد. پس وی قبل از دعا سعی کند که عمل خود را نیز طبق رضایت خداوند متعال قرار بدهد و از میان آن بندگان قرار بگیرد که ایمانشان قوی و محکم است و یقین دارند که خداوند متعال تواناست که ذره‌ای از خاک را هم تبدیل به طلا کند و قادر است که بندگان بسیار فاسد خود را نیز متحول ساخته و از بندگان خود سازد به آنها راه خود را نشان دهد و سپس آنان همواره راه‌های رسیدن به خدای تعالی را بپویند. این مضمون را خدای تعالی در قرآن شریف بیان فرموده است و میگوید که کسانی که در راه من گام برمی‌دارند و جهاد می‌کنند به آنها راه خود را نشان می‌دهم چنان که می‌فرماید والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، یعنی کسانی که سعی می‌کنند به ما برسند ما قطعاً به آنها راه خود را نشان می‌دهیم. پس این ماه رمضان به طور خاص ماه این جهاد است. پس بایستی در آن به جدیت کامل کوشش و جهاد کنیم که در زمره آن بندگان قرار گیریم که بندگان خدایند، بندگانی که به خدا بسیار نزدیکند. بندگانی که دعاهایشان مستجاب می شوند، بندگانی که به فرامین خدا عمل می کنند، بندگانی که به تمام صفات خدای تعالی ایمان و یقین کامل دارند، بندگانی که هدایت پیدا کرده اند، بندگانی که شیطان نشان به بند کشیده می شود. ولی چنان که از فرمایش خدا پیداست که برای اون اول نیاز به جهاد داریم، لازم است که احوال خود را طبق رضای خدای تعالی بسازیم. در این راستا حضرت مسیح موعود علیه السلام ما را در مواقع متعدد از ابعاد مختلف راهنمایی فرموده‌اند. در جایی می فرمایند این چطور ممکن است که شخصی که با بی نهایت بی اعتنایی در راه ما تنبلی می کند همان گونه از فیض خدا بهره ببرد که شخصی پس از صرف تمام دانش و قدرت خود خالصانه خدا را می جوید و فیض می برد. به همین نکته خدای تعالی در جای دیگر هم اشاره فرموده است، می فرماید والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، یعنی کسانی که در راه ما سعی و کوشش می کنند همانا به آنها راه خود را نشان بدهیم. پس آن حضرت تصریف فرمودند که برای کسی که تنبلی می کند و سستی پیشه می نماید هرگز امکان ندارد که خداوند متعال او را از میان آن بندگان خود قرار بدهد که با تمام قدرت ها و توانایی های خود می کوشند که به خدای تعالی تقرب جویند و جهاد کنند.
بعضی افراد در نامه های خود به من می نویسند که ما بسیار زیاد دعا کردیم ولی نتوانستیم به مراد خود برسیم. پس این حرفشان درست نیست، زیرا حرف خدای تعالی نمیتواند اشتباه باشد. آنچه انسان به گمان خود دعای بسیار زیاد تلقی میکند، شاید آن هنوز در نگاه خدای تعالی بسیار کم باشد و هنوز وی نیاز به جهاد بیشتری دارد. سپس به روش خواندن دعا نیز باید توجه کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که کسی که به تمام عقل و دانش خود، با تمام قدرت و توانایی خود و با تمام اخلاص و وفای خدای تعالی را می جوید، خداوند متعال به او می فرماید که ما به طور حتم راههای خود را به او نشان بدهیم. پس باید بررسی کرد که آیا ما مطابق با عقل خود و مطابق با تمام استعدادهای خود به این دستور خدا که فلیستجیبوا لی، که باید به صدایم لبیک گویند، سعی کرده ایم عمل کنیم؟ آیا تمام توان خود را صرف کرده ایم که به هر دستور خدا لبیک بگوییم؟ آیا با تمام اخلاص و وفا به فرامین خدا عمل می کنیم؟ اگر پاسخ منفی است، آنگاه نباید شکوه و شکایت کرد که خدای تعالی دعاهای ما را مستجاب نکرد. برای اجابت دعا اول لازم است که احوال خود را منقلب ساخته و به سوی خدا گام برداریم و برای آن جهاد ضروری است. بنده تا کجا می تواند جهاد کند؟ خداوند متعال آنقدر به بنده خود مهربان است که کوشش بسیار حقیر بنده خود را هم جهاد قرار داده و او را مورد لطف خود می گرداند. رحمانیت او هر چیز را در احاطه خود دارد. آنگاه جهاد هم در نتیجه رحمانیت خدا بر بنده سهل و آسان می شود. چنانکه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند که خداوند متعال فرموده است چون بنده یک گام به سوی من بردارد، من 2 گام به سویش می روم. وقتی وی پیاده به سویم می آید، من دوان دوان به طرف او می شتابم. پس خدای تعالی به این اندازه به ما مهربان است و لطف دارد، اما اخلاص و وفا شرط لازم است. نه اینکه در ماه رمضان ادعا بکنیم که نمازهایی میخوانیم و به فرامین خدا عمل میکنیم و حق الله و حق بندگان را به جای میآوریم و در رمضان این امور را رعایت نیز بکنیم، ولی پس از گذشت این ماه باز خدای تعالی و فرامینش را به دست فراموشی بسپاریم و دنیاداری و مادیت بر ما بچربد. در این صورت نباید این شکوه از خداوند متعال داشته باشیم که او میگوید که من صدای هر دعا کننده را میشنوم، ولی ما در ماه رمضان بسیار زیاد دعا خواندیم ولی او دعاهای ما را اجابت نکرد. همیشه باید به خاطر داشت که بر خدای تعالی هیچ چیز پوشیده نیست. او آگاه است که انسان چقدر وعده داد که وفا پیشه می کند، اما وعده خود را شکست. و الان فقط در ماه رمضان به انجام نیکی ها توجه دارد. پس او با از این قبیل افراد هر طور بخواهد برخورد می کند. اما گاهی اینطور هم اتفاق می افتد که او برخی از دعاهای از این دست افراد را هم مستجاب می کند تا آنها پی ببرند که خدای تعالی دعاها را اجابت می کند، مستجاب می کند و همواره باید به سوی
او تسلیم باشند. پس خداوند متعال به بنده اجحاف نمی کند، ظلم نمی کند، بلکه او هر لحظه سعی می کند که وی را در آغوش محبت خود قرار بگیرد و او از توبه و اخلاص بنده خود بیشتر از آن مادر خوشحال می شود که به هنگام پیدا کردن بچه گم شده خود خوشحال می شود، یا بیشتر از آن مسافری خوشحال می شود که در ریگستان شتر باری خود را پس از گم شدنش پیدا می کند و خوشحال می شود. پس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دادن این مثالها به ما تفهیم نمودند که خداوند متعال بیشتر از اینان از توبه تان خوشحال می شود. پس این ما هستیم که در ادای حق او کوتاهی می کنیم و سپس لب به شکوه و شکایت هم می گوشاییم که خدای تعالی دعاهای من را مستجاب نکرد. پس از این لحاظ باید بررسی خود بکنیم و این عهد بکنیم که این ماه رمضان را وسیله حصول خدا و نعمت خدا را می سازیم و قدرت و توان کامل سعی مطابقت احکام او می کنیم و هم هر وضعیتی که ما دوچار آن بشویم و این جهان هر چقدر طول بیانجامد برای قرب خدا و حصول محبت الهی این جهاد را ادامه می دهیم و سعی می کنیم که در ایمان و ایقان محکم و محکمتر بشویم. اگر ما این حالت را اختیار بکنیم معجزات قبولیت دعا را می بینیم و این تنها گفتار نیست بلکه مردم این موقعیت را به دست می آورند و این سلسله هنوز هم در ادامه دارد. و پس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند با نزول این آیه 1300 سال گذشته است و شکی نیست که طبق این آیت هر کس که در طول این مدت مجاهده کرده است و از این وعده سهم مقسوم را می گرفت و هنوز هم می گیرد و در آینده هم خواهد گرفت. حضور انور می فرمایند پس باید سعی بکنیم که از این فیضان خدا مستفید بشویم و جهادی که برای حصول رضایت و خرسندی خداست و جهادی که پیروی از احکام خداست و جهادی که مطابقت 700 احکام یا بیشتر است و جهادی که برای اکمال ایمان است و جهادی که متصف شدن با صفات الهی است نباید بکاهد. هر گام ما به سوی پیشرفت و ترقی برداشته شود و این ماه رمضان برای جهاد مزبور حکم سنگ مائل را داشته باشد. در رابطه با این موضوع چندان مکتسبات فرمایشات دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام ارائه می کنم. این موضوع نیاز دارد که به تکرار شنیده و فهمیده بشود و اگر فی الواقع این سرمشق زندگی ما بشود ما بتوانیم در جهان یک انقلاب برپا کنیم. ایشان می فرمایند همچنان که در حیات دنیاوی ما سری و آشکار است که برای هر فعل ما یک نتیجه ضروری است و آن نتیجه فعل خداوند متعال است. همین دستور متعلق به دین هم جاری است، چنان که خدا در این دو مثال به طور واضح بیان می فرماید که والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم. یعنی کسانی که این فعل را به جا
آوردند که به خاطر وصال خدا مجاهده کردن به حتم آنها را به طرف راههای خود هدایت خواهیم کرد و کسانی که انحراف کردند و نخواهند که به راه مستقیم هدایت بشوند در نتیجه ما قلوبشان را منحرف خواهیم ساخت. پس ایشان علیه السلام این موضوع را با زاویه دیگر تقدیم نمودند که بدین قرار است خدا می فرماید که اگر با قصد جستن راه ما مجاهده می کنید و فیضیاب می شوید و از این امر را نیز به خاطر دارید که کنارگیری از راه ما جنبه منفی همراه دارد و در این صورت قلوب شما کج خواهند شد. پس در نتیجه خودداری از راه خدا نه تنها این که دعا قبول نمی شود بلکه شما در آغوش شیطان می افتید و کسی که در آغوش شیطان می افتد و ویران کننده دنیا و عقبه خود می شود. پس در این راهنمود به جایی که خوشخبری است همونجا خدا هشدار هم داده است. علاوه بر این جای دیگر ایشان علیه السلام بابت این موضوع توضیح داده می فرمایند کیفیت های گوناگون روی قلب انسان وارد می شوند، اما سرانجام خدا ضعف ارواح سعید را آسمیان می پر می دارد و جهت عطیه توان و مقدرت به جا آوری نیکی را می بخشد. آن موقع همه امور که در نظر خدا مکروه به شمار می روند برای آن شخص نیز زشت و قبیح تلقی می شوند و تمام راهها که محبوب خدا می باشند محبوب آن شخص می گردند. آن موقع آن شخص با قدرت و نیرو برخوردار می شود که بعد از آن ضعف وجود ندارد و بهش شور و جوش بخشیده می شود و دنبال آن کسل می باشد و چنین تقوا تا می شود که در پی آن معصیت نیست و رب کریم ازش چنان خرسند و راضی می گردد که دیگر امکان خدا وجود ندارد. اما این نعمت به دیر بخشیده می شود. اول انسان در نتیجه ضعف خود بسیار لغزش را می خورد و به طرف اصل می افتاد، اما پایان کار قدرت والا او را صادق دانسته جانب خود می کشد، یعنی قدرت الهی او را جانب خود می کشد. در این آیه والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا به همین امر اشاره شده است. ایشان در زبان عربی شرح می دهند که نثبتهم علی التقوی والایمان و نهدینهم سبل المحبه والعرفان و سنیسرهم لفعل الخیرات و ترک العصیان. یعنی ما آنها را بر ایمان و ایقان ثبات قدم می بخشیم و به حتم به طرف راههای محبت و معرفت هدایت می کنیم و توفیق می دهیم تا اعمال نیکو را به جا بیاورند و معصیت را ترک بگویند. چنانکه حضرت مسیح موعود علیه السلام استناد داده به آیت والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا متعدد مواضع فرمودند و درهای علم و عرفان را باز کردند و در مورد مزبور با ترسیم نقشه فطرت انسانی تفصیل بیان فرمودند که انسان نتواند برای همیشه در یک کیفیت بماند. طبع انسانی دوچار نشیب و فراز می شود، اما سعید فطرت آن است که از وضع و کیفیت ضعف خود نیز پند می گیرد، توبه و مغفرت می طلبد، پیش خدا سرنگون می شود، خم می شود و بر ضعف خود شرمسار شده در جستجوی خدا برای جهاد می ایستد. آن موقع مهر و عطوفت خدا، مهر و محبت خدا می جوشد و بخشش او فوران کند و او به طرف بنده می شتابد و بهش توان و مقدرت نیکی و پاکیزگی ادعا می کند و هنگامی که ناشی از فضل تعالی در انسان قوه نیکی و پاکیزگی می دمد، هر فعل او موجب رضای خدا می گردد و او از هر نوع ضعف و تنبلی منزه می شود و آن شخص پرهیزگار می شود و از
ارتکاب گناه مسون نگه داشته می شود. این چنین خوشنودی خدا نصیب آن شخص می گردد که دیگر استعداد همچنین اشتباهاتی که موجب خشم خدا باشند از او مسلوب می شوند. ایشان علیه السلام فرمودند اما به خاطر دارید که برای به دست آوردن این حالت باید با مداومت زحمت کشید، نه تلاش موقت. و پایان کار این نیکی ها و منظره های قبولیت دعا جزء زندگی می شوند. علاوه بر این ایشان در جای دیگر می فرمایند کسی که در راه ما مجاهده بکند ما او را به طرف راه خود هدایت می کنیم. این وعده است و خدا به ما این دعاها هم یاد داد که اهدنا الصراط المستقیم. پس انسان باید در نماز این امر را در نظر داشته باشد، با الحاح دعا بکند و آرزو داشته باشد که او هم شامل کسانی گردد که پیشرفت کرده اند و بصیرت را به دست آورده اند، مبادا از این جهان بی بصیرت و غافل برود. پس برای به دست آوردن این مقام به جایی که خداوند متعال خود را به راه خود هدایت نمود، آنجا این دعا نیز ضروری است و هنگام قرائت سورت فاتحه باید با تکرار خوانده بشود که اهدنا الصراط المستقیم. شخصی رخداد قادیان را بیان کرده است و هنگام به پای نماز کیفیت یک بزرگ چه می بود را عنوان کرد. آن شخص می گوید که یک صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام در گوشه مسجد مبارک داشت نماز می خواند و خشیت و دلسوزی او را در بر گرفته بود و تا مدت طولانی دست بسته ایستاد. آن شخص می گوید که کنجکاو شدم که او را ببینم چون زمزمه‌اش شنیده می شود که دارد چه می خواند. پس او با تکرار و دلسوزی آیات اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم را میخواند. پس انسان باید برای دریافت هدایت این دعا را به کثرت بخواند. پس انسان باید برای دریافت هدایت این دعا را به کثرت بخواند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند قول صادق پروردگار متعال به این قرار است که کسی که با صدق دل و از صمیم نیت راه خدا را می جوید، او بر آن شخص راه‌های معرفت و هدایت را باز می کند، چنان که خود او فرموده است والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. یعنی کسانی که طبق راهنمون‌های ما مجاهده می کنند ما برایشان راه‌های خود را باز می کنیم. منظور از طبق راهنمون این است که بنابر اخلاص و نیک نیت با قصد خداجویی می‌کوشند که ما باید خدا را پیدا بکنیم. آنها هیچ هدف مادی ندارند. مقصود اساسیشان تنها خدای جویی با ارادت کامل بباشد. اما اگر کسی با قصد استهزا و تمسخر آزمایش می‌کند او بدنصیب و محروم می‌ماند. ایشان علیه السلام می‌فرمایند پس بنابر این اساس پاک اگر شما با صمیم قلب سعی بنمایید و دعا را ادامه می‌دهید پس او غفور و رحیم است. اما اگر کسی از خدا بی پروا باشد در این صورت او نیز بی نیاز است و شما را در خور اعتنا نمی‌ورزد. ایشان علیه السلام می‌فرمایند هرچه قدر کسب و کارهای دنیا وجود دارند همه متقاضی هستند که اول از طرف انسان تلاش بشود، یعنی نگاه به مشاغل دنیا بیندازید. در هر شغل که مربوط به مادیت و دنیاداری است اول انسان باید سعی بکند و در مورد امور دنیا این مثال صدق میکند که از بنده حرکت و از خدا برکت. همینطور در راه خدا هم فقط کسانی که مجاهده را سر مشق خود قرار می‌دهند بتوانند به اوج کمال برسند. به همین دلیل خدا فرموده است که والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا.
پس باید سعی و تلاش شود، چون مجاهده کلید موفقیت است. پس در حالی که ما برای حصول چیزهای مادی تکاپوی خود را به منتها می رسانیم و مساعی خود را روی کار می آوریم، چرا برای اکتشاف راه های خداجویی تکلا نمی کنیم؟ چرا گمان می بریم که با محض حرف زدن خدا را پیدا می کنیم یا او دعای ما را به درجه قبولیت برساند؟ پس چیزی که اینجا بیان شده است این است که کسانی که بابت عدم استجابت دعای خود حرف میزنند اول باید خود را بررسی بکنم. نمی شود با تناسانی خدا را دریافت بکنند، در حالی که برای حصول اشیای مادی حصول تلاش و کوشش را سر مشق قرار داده بشود. پس در هر مورد باید این اصل اعمال بشود. در جای دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام با بیان این اصل که برای خداجویی به مجاهده نیاز داریم می‌فرمایند: کسانی که در راه ما تلاش می‌کنند سرانجام راهنمون می‌شوند، همانند دانه‌ای که بعد از تخم‌ریزی بدون تلاش و آبپاشی بی برکت می‌ماند، بلکه حتی بر ذات آن نیز فنا وارد می‌شود. همانطور اگر شما این التماس را هر روز بازگو نمی‌کنید و دعا نمی‌کنید که ای خدا به کمک ما برس، فضل الهی نازل نمی‌شود و بدون امداد الهی ایجاد تحول محال است. پس این قانون فطرت است و برای خداجویی نیز ضروری است. همانطور که یک کشاورز بعد از تخم‌ریزی آرام نمی کند و با آروم نمی نشیند، همون گونه اگر انسان تنها با این گمان که ایمان آورده‌ام آرام نمی نشیند، هیچ اتفاق نخواهد افتاد. پس ناچاریم که مجاهده بکنیم و نگهداری بوته ایمان خود را بپردازیم. سپس ایشان فرمودند که فردی به خداوند رجوع خواهد کرد، در آن صورت خدا هم به وی توجه خواهد کرد. البته این هم الزامی است که تمام وسعتش را به کار برود. وقتی تمام سعی خود را استفاده می کند، آن زمان نور خداوند را نگاه می کند: والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. فرمود که در این به آن طرف اشاره شده است که حق تلاش به عهده دارد آن را استفاده کند. اینچنین کاری انجام ندهند که اگر آب با حفر 20 دست خارج می شود، تنها 2 دست حفر کند و ناامید شود. اگر آب با حفر 20 یا 30 پا خارج می شود، نباید 2 یا 3-4 متر کند و ناامید شود که آب خارج نشده است. فرمودند که اساس موفقیت هر کار این است که امید را از دست ندهد. در مورد این امت وعده خداوند است که اگر کسی با تمام وجود دعا کند و نفس خود را پاک سازد، در اون صورت تمام وعده های قرآن در حقش به تکامل خواهند رسید. کسی که با همت و دعا و نفس پاک کار میکند، در اون صورت تمام وعده های قرآن را در حقش به تکامل خواهند رسید. البته کسی که خلاف این کار میکند او محروم خواهد گشت، چون ذاتش غیور است. او راه اقبال به خود گذاشته است اما درهایش را باریک ساخته است. نه کسی میرسد که شربت تلخی ها نوشیده باشد باعث زحمت کشیده شود. مردم به فکر جهان درد را تحمل میکنند. فرمود که مردم به فکر جهان درد را تحمل میکنند، حتی برخی هلاک میگشتند، اما برای خداوند درد خار را تحمل نمیکنند تا زمانی که نمونه صدق و صبر و وفا را نشان نمیدهد. یعنی نمونه صدق و صبر و وفا از بنده نشان داده نشود، تا آن زمان خداوند هم نشانه های رحمت را هم آشکار نمی کند. فرمود که پس چطور از طرف دیگر آثار رحمت آشکار شوند؟ پس این در پاسخ به کسانی است که میگویند ما خیلی دعا کردیم و مستجاب نشدند.
گویی آنان خداوند را مجبور می کنند که ما خواست خود پیش خدا خواهیم آورد، پیش خداوند خواهیم آمد و موقع نیاز خواهیم آمد و نعوذ بالله خداوند پیبند ماست و چیزی که ما می خواهیم و طبق خواسته ما دعاهای ما مستجاب شوند. اما آنان این امر را در قانون جهان هم مشاهده می کنند، طوری که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که این چنین اتفاق نمی افتد. پس چرا توقع دارند که با خداوند این چنین معامله شود، طوری که ما می خواهیم و بدون زحمت عطا کرده شود؟ پس اینجا فرمود که خالص شده پیش خداوند خم شوید. آن زمان جلوه های محبت را مشاهده خواهید کرد. سپس فرمود که باید در خاطر داشته باشد که مثال ایمان بدون عمل آنچنان است طوری که باقی بدون جوی آب و آب باقی باشد. درختی که کاشته شود و اگر صاحبش برای آبیاری توجه نکند در آن صورت روزی خشک خواهد شد. همینطور حال ایمان است. والذین جاهدوا فینا، یعنی به کارهای سبک اکتفا نکنید بلکه نیاز به مجاهدات بزرگ دارد. نفس را با گاو تشبیه داده شده است. سپس خداوند فرموده است ولیؤمنوا بی، کسانی که من را صدا می کند و به من ایمان آوردند و همین ایمان است که با ادعای حق الله و حق العباد حق ایمان برای خداوند به جا آوردند. خداوند از باغ ایمان نگهداری کرده و به بندگانش می فرماید ما در خانه های خودمان مشاهده می کنیم که اگر از گیاهان به طور مستقل نگهداریش نشود آنان خشک می شوند. سپس باغ ایمان را چگونه بدون نگهداری رها کنیم؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام از نگاه دیگر بیان می کردند که مجاهدان راه ما موفق می شوند. خداوند می فرماید که مجاهدان راههای ما راه مستقیم در می یابند. مفهومش این است که همراه پیامبر در این راه تلاش خواهند کرد. فرار بعد از 3-4 ساعت کار مجاهد نیست، بلکه کارش این باشد که همیشه آماده باشد تا جان خود را بدهد. پس علامت متقی استقامت است. پس وقتی ما زمان عهد بیت اقرار کردیم که دین را بر جهان فوقیت می دهیم، پس لازم است که از این عهد نگهداری کنیم و درک کنیم که دین از ما چه تقاضا می کند و آن را ما فوقیت بدهیم و به طور مستقل بر آن مستحکم شویم. سپس ایشان فرمودند که شخصی با ترس خداوند در راهش سعی می کند و ازش دعا می کند تا امری برایش آشکار کند، آن زمان خداوند متعال طبق قانون خود والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، یعنی کسانی که در راه ما تلاش می کنند ما راه خود را بر آنان آشکار می سازیم و خودم دست آنان را می گیرم و اطمینان قلب مهیا می سازیم. اگر خود قلب تاریکواری است و دعا باشد و مبتلا به شرک و بدعت باشد، آن چگونه دعا است؟ آنچنان طلبی منتج به فرجام خوبی نیست. پس ما باید از خودمان محاسبه کنیم که ما به این فکر
راههای خداوند را تلاش میکنیم آیا قلبهای ما از غیر الله پاک هستند. بعد به توبه و استغفار تاکید کرده ایشان فرمودند که توبه و استغفار سبب دستاوری قرب خداوند متعال است. خداوند متعال می فرماید والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. با تمام کوشش در راهش متلاشی باشید تا منزل مطلوب را فرا بگیرید. خداوند با هیچ کس حسد ندارد، حسد نمی کند. فرمودند که این امر به سبب تعلیم قرآن آنچنان به ما معلوم می شود که در جای خداوند در قرآن شریف از صفات کرم و رحم و لطف خود بیان می کند و نشان می دهد که رحمان است و در جای دیگر می فرماید که ان لیس للانسان الا ما سعی والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. با این گفتار فیض خود را منحصر به سعی و تلاش کرده است. نیز بابت این عمل صحابه برای ما اسوه الگوست. باید به حیات صحابه تدبر کنید، تفکر کنید که آیا آنان این مقام را به محض نماز معمولی فرا گرفتند؟ خیر، بلکه آنان برای حصول رضای خداوند از جان خود پروا نکردند و مانند بز و گوسفند در راه خداوند قربان شدند. آن زمان این مقام به دست آوردند. ما بسیار مردم را دیدیم که خواستار این هستند که با یک نفس این مقام را به دست بیاورند و تا عرش رسانده شوند. اینطور اتفاق نمی افتد. پس بی تردید خداوند رحیم و کریم هم است، اما همراه با این او برای ایمان کامل شرط گذاشته است که در راهش مجاهده کنند. در اون صورت خداوند آنان را مقام بالا عطا می کند. آنان جلوه استجابت دعا مشاهده می کنند و منظره رحمانیت و رحیمیت خداوند را بیش از حبل مشاهده می کنند. صحابه هم شاهد این هستند و در محبت خداوند آنچنان غرق شدند که نظیر آن دیده نمی شود. اگر در راه خداوند متعال کشته شدند، در آن صورت وارد بهشت و مژده قرب خداوند را به دست آوردند. سپس ایشان می‌فرمایند که کسانی که فقط برای حصول خداوند تلاش و سعی می‌کنند، هیچگاه تلاش آنان به هدر نمی رود و به یقین آنان راهنمایی و هدایت داده می شوند. کسی که با صدق و خلوص نیت به خداوند قدم برمی دارد، خدا هم برای هدایش قدم برمی دارد. برای انسان واجب است که تدبر کنند و برای تلاش حق و جنبش و تشنگی در درونش ایجاد کند. راهی که خداوند برای وسعت اطلاعات بیان فرموده است بر آن عمل کند. خداوند از فردی بی نیاز می شود کسی که ازش بی‌اعتنایی می کند. ایشان فرمودند که برای دگرگونی نفس خود تلاش کنید، طوری که مریض پیش طبیب می رود و دارو می گیرد و خونش گرفته می شود و ماساژ می گیرد و برای بهبود هر کاری انجام می دهد. همینطور سعی کنید تا بیماری روحانی را درمان بکنید، نه تنها با زبان بلکه روش مجاهده را خداوند بیان فرموده است. به کار ببرید. پس این همان روش هایی هستند که با آن راه حصول خداوند باز می شوند و به دعا توجه مبذول می شود. این حیات را تمام دارا گمان نکنید، بلکه این حیات دائمی نیست و این حیات را زشت گمان کنید و دعا کنید، چون وقتی حق تدبیر ادا می کند و دعاهای حقیقی در کار باشند، بالاخره خداوند او را نجات می بخشد و از حیات گناه بیرون می رود
دعا چیز معمولی نیست، بلکه آن هم یک نوع مرگ است و وقتی انسان آن مرگ را قبول دارد، در آن صورت خداوند حیات مجرمانه که باعث مرگش می باشد مسون می دارد و او را حیات پاک عطا می کند. فرمودند که بسیاری از مردم دعا را چیز معمولی گمان می کنند. پس در خاطر داشته باشیم که دعا این نیست که نماز معمولی خواند و دست برای دعا بلند کرد و هر چه می‌خواست گفت. این چنین دعایی هیچ فایده ندارد، چون این چنین دعا محض ورد است. قلب در این شراکت ندارد و به قدرت و نیروی خداوند ایمان ندارد. به خاطر داشته باشید که دعا مرگ است و طوری که زمان مرگ اضطراب و گدازش وجود دارد، همان گونه موقع دعا اضطراب و جوش الزامی است. پس تا زمانی که برای دعا اضطراب و گدازش نباشد، کاری به اثبات نرسد. پس موقع شب تضرع و ابتهال پیش خداوند سختی های خود تقدیم کنیم و دعا را به مقامی برسانیم که حالت مرگ برپا شود. آن زمان دعا مورد استجاب قرار می گیرد. می فرمودند که این هم در خاطر داشته باشید که دعای نخست و الزامی همین است که انسان خودش را از گناه تمیز کند. جزء اصل تمام دعاها همین است. وقتی این دعا مستجاب می شود و انسان از هر نوع علایش پاک شده پیش خداوند مطهر می شود و پاک می شود، آن زمان دعاهای دیگر در مورد نیازهای مهم یعنی نیازهای دنیاوی برای انسان الزامی باشند و او خواستار آن هم باشد، خود به خود مورد استجابت قرار می گیرند. دعای سخت و پر مشقت این است که تا از گناهان پاک شود. بزرگترین دعایی نیست که انسان دعا کند که از گناهان پاک شود و در نزد خداوند متعال پرهیزگار و راستباز قرار بگیرد. یعنی اولین حجاب هایی که بر دل آدم است باید از بین ببرد. پس از برداشتن آنها برای خلاص شدن از حجاب دیگر نیازی به زحمت نیست، زیرا لطف خداوند متعال شامل حال او می شود. هزاران بدیهای خود از بین می رود و هنگامی که طهارت و صفا در درون ایجاد می شود و با خداوند متعال رابطه واقعی با خدا ایجاد می شود، خداوند متعال خود به خود سرپرست و کفیل وی می شود و پیش از این که خداوند خواستگار تأمین نیازهای خود شود، خداوند آن را تأمین می کند. این رازی است که در این زمان پیدا می شود. درک این راز قبل رسیدن انسان به این مقام بسیار دشوار است. این سخت کوشی بزرگ است، زیرا دعا هم نیاز به مجاهده دارد. آن کسی که از دعا دوری می کند، خداوند متعال نیز به آن اهمیت نمی دهد و از اون دور می شود. عجله و شتابکاری در اینجا کارساز نیست. خدای متعال از فضل خود هرچه بخواهد عطا کند و هر وقتی بخواهد عطا کند. این وظیفه سوال کننده نیست که بپرسد که چرا فی الفور عطا نشده است و سوء ظن کند، بلکه باید با پشتکاری و صبر سوال را ادامه دهد. خداوند متعال به ما توفیق این کار عنایت فرماید. خدا کند که این رمضان باعث شود که ما با خداوند متعال وابستگی محکم برقرار کنیم و ما را پیروی سخنانش قرار دهد و ما را مؤمن کامل وی قرار بدهد و ما قبولی دعاها را نظاره بکنیم و این وضع تا ابد ادامه دهد. بعد از رمضان هم ما بندگان خالص خدا باشیم. خداوند متعال راههای خود را به ما نشان دهد که هرگز فراموش نخواهیم کرد و محبت او همیشه بر ما خواهد بود. ما حق بیعت امام زمان را ایفا کنیم. نباید که بعد از دریافت نعمت خداوند آن را از دست بدهیم. آن نعمت که خداوند ما را داده است که ما بر
امام زمان ایمان آوردیم خداوند ما را از شر مخالفان و دشمنان حفظ کند و دعاهای ما را بپذیرد و شر دشمنان را بر آنان برگرداند، اسباب پیشرفت جماعت پیدا شوند. پس این ماه رمضان را منشای دعاهای مقبول خود قرار بدهید. خداوند متعال ما را توفیق بدهد. برای شرایط جهان هم دعا بکنید، باشد که خداوند جهان را از هلاکت نجات بدهد و آنها را فهم و تا بکند تا آفریدگار خود را بشناسند. بعد از نماز جمعه که از سایت های MTA را نیز راه اندازی می کنم. MTA بین المللی این سایت را درست کرده است. اپلیکیشن موبایلی هم ساخته اند که در آن خطبه های من درباره 313 اصحاب رضی الله عنهم در یک جا جمع آوری شده است. در این وبسایت می توانید خطبه های من را تماشا کنید. و همچنین مشخصات ذکر شده در مورد اصحاب بدری را بخوانید و تا جایی که کسی مشاهده کرده و خوانده است می تواند آن را علامت گذاری کند. علاوه بر این برای هر صحابی یک پرسشنامه وجود دارد. نقشه های مفید مربوط را نیز می توانید در وبسایت پیدا کنید. تلفظ عربی اسامی و کلمات دشوار نیز شنیده می شود. علاوه بر اطلاعاتی که تاکنون بازگذاری شده است، اطلاعات جدید و ویدیوی آینده نیز هر هفته در آن منتشر خواهد شد. آدرس وبسایت این است www.313companions.org. پس همانطور که گفتم بعد از نماز راه اندازی می شود. خداوند آن را مایه منفعت مردم قرار الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.